نحوه فعالیت گوگرد در خاک و کاهش pH. ارزانترین راه برای کاهش pH خاک افزودن عنصر گوگرد یا سولفور به خاک است. اول اینکه گوگرد وقتی توسط باکتری ها به اسید سولفوریک تبدیل می شود، pH خاک را کاهش داده و دسترسی ریشه گیاه به بسیاری از مواد مغذی را افزایش می دهد. دوم، طبق گفته انجمن ملی باغبانی آمریکا، گوگرد نقش مهمی در تشکیل پروتئین‌های بافت گیاهی و تشکیل ویتامین دارد. تنظیم pH خاک. اکثر درختان میوه pH خاک را بین 6 تا 6.5 دوست دارند، اما استثناهایی وجود دارد. بلوبری خاک‌های اسیدی با pH 4.5 تا 5.5 را برای تولید محصول درشت‌تر ترجیح می‌دهد. با محبوبیت درختان میوه، بسیاری از مردم به دنبال راهی برای تنظیم سریع pH خاک خود هستند. این مطلب فقط یک راهنمای ارزان قیمت برای کاهش pH خاک می باشد. pH خاک خود را قبل از کاشت تنظیم کنید. بسیار مهم است که حداقل 1 سال قبل از کاشت از گوگرد استفاده کنید. این کار باعث می شود که زمان واکنش گوگرد و همچنین pH خاک قبل از کاشت کاهش یابد. گوگرد زمان کافی برای واکنش با خاک و فراهم کردن مواد مغذی بیشتری را برای خاک داشته و پس از آن چون به صورت ماهانه یا هر 3 هفته یک بار تکرار می شود، زمان واکنش گوگرد کاهش می یابد. تأثیر pH خاک بر روی مواد مغذی موجود در آن. جالب است که بدانید فقط در محدوده 5.5 تا 7 pH است که تمام مواد مغذی به وفور یافت می شوند. همانطور که در عکس زیر می بینید، اگر pH خارج از این محدوده برود، مواد مغذی خاک کاهش می یابد. همانطور که در عکس مشخص است، فقط در محدوده 5.5 تا 7 است که تمام مواد مغذی در دسترس می باشند و خارج از این محدوده ها تعدادی از آنها از بین رفته یا به شدت کاهش می یابند. برای هر گیاه یا درختی باید pH را تنظیم کنید تا درخت یا گیاه شما بهترین عملکرد را داشته باشد. بهترین زمان اضافه کردن گوگرد. بهترین زمان مخلوط کردن گوگرد با خاک و گرفتن بیشترین بازدهی در فصل بهار و همچنین پاییز می باشد. باید بدانید که این یک فرایند بیولوژیکی است، یعنی فرایندی که به دست محیط زیست انجام می شود. آهسته آهسته انجام شده و مانند یک واکنش شیمیایی سریع اتفاق نمی افتد. بعضی افراد فکر می کنند که این تغییرات می تواند در یک بازه زمانی کوتاه اتفاق بیفتد، اما اگر تغییرات pH زیادی مورد نیاز باشد، این کار زمان زیادی می خواهد و هرگز در کوتاه مدت رخ نمی دهد. بهترین زمان اضافه کردن گوگرد. زمانی که خاک فعال باشد، باکتری ها فعال هستند. خاک باید مرطوب باشد و دمای خاک باید بالای 12 یا 13 درجه سلسیوس باشد. در زمستان و پاییز باکتری ها کند می شوند و استفاده گوگرد تأثیر کمی بر pH خاک شما در بهار آینده خواهد داشت. خاک را غرقاب نکنید. خاک نباید غرقاب یا اشباع یا بی‌هوازی شود. اغلب در آبهای راکد یا دائما غرقاب، هنگامی که باکتری ها مواد گیاهی و حیوانی را تجزیه می کنند، هیدروژن سولفید تولید می شود. یک گاز بیرنگ با بوی تخم مرغ فاسد می باشد که توسط باکتری های بی‌هوازی تولید شده و بسیار سمی، خورنده و قابل اشتعال است و ریشه های گیاه را از بین می برد. رطوبت خاک را حفظ کنید، اما خاک را بیش از حد آبیاری نکنید، زیرا نفوذ اکسیژن به خاک مسدود شده و باکتری های بی‌هوازی مشغول به فعالیت می شوند.
محدودیت اضافه کردن گوگرد بعد از کاشت. پس از حضور گیاهان نمیتوان گوگرد را به راحتی به خاک اضافه کرد. باید سطحی اعمال شود که هم سرعت کاهش pH پایین می آید و هم زمان زیادی طول می کشد تا با خاک واکنش دهد. اگر pH خاک برای گیاه تنظیم نباشد چه می شود؟ شک نکنید تنظیم نبودن pH درخت یا گیاه شما را مستعد انواع بیماری ها می کند و همچنین رشد آن نسبت به حالت ایدئال مطمئناً کندتر خواهد بود. پس حتما قبل از کاشت pH را اندازه گیری کنید و در صورت نیاز گوگرد بیشتری استفاده کنید. محدودیت استفاده بیش از حد از گوگرد. هرگز بیشتر از 180 کیلوگرم گوگرد در هر هکتار در یک زمان و یک جا به خاکی که گیاهان شما در حال رشد در آن هستند اضافه نکنید. زمانی که مقدار زیادی گوگرد نیاز است می توانید این کار را طی چند سال انجام دهید. کشت به تهویه خاک و آبیاری به حفظ رطوبت خاک کمک می کند که می توانند روند این فرایند را سرعت ببخشند. آیا اضافه کردن اسید سولفوریک به خاک مضر است؟ اکثر مردم می‌خواهند خیلی سریع و ضرب‌العجل pH خاک را تغییر دهند. برای این کار باید اسید را به خاک اضافه کنید. برخی از پرورش دهندگان برای کاهش pH حتی با اسید سولفوریک رقیق شده نیز خاک خود را آبیاری کرده‌اند. این می‌تواند برای برخی از سیستم‌های آبیاری مشکل ساز باشد. آب بسیار اسیدی به تدریج لوله و اتصالات و فلز را می‌خورد و اگر مستقیما روی گیاه اعمال شود می‌تواند به گیاه شما آسیب برساند. اضافه کردن گوگرد با توجه به بافت خاک. معمولاً pH آب‌های لوله کشی شده بین 6.5 تا 8.5 می باشد. برای قلیایی کردن معمولاً از آهک استفاده می کنند. آب قلیایی در مقایسه با سایر آبها با خنثی‌سازی مؤثر اسید موجود در بدن شما مفیدتر است. در بیشتر مواقع آب آبیاری شما قلیایی می باشد که برای تنظیم pH باید به آن گوگرد اضافه کنید. مقدار گوگرد مورد نیاز به بافت خاک بستگی دارد. خاک رس و مواد آلی به عنوان یک بافر عمل می کنند. یون‌های معدنی را جذب و آزاد می کنند. برای خاک‌های شنی یا ماسه‌ای گوگرد کمی مورد نیاز است، در حالی که خاک‌هایی که از خاک رس یا مواد آلی تشکیل شده اند به مقدار بیشتری نیاز دارند. در این جدول مقدار کیلوگرم عنصر گوگرد مورد نیاز برای کاهش pH یک خاک قلیایی به 4.5 نشان داده شده است. برای استفاده از سولفات آهن اعداد بالا را در 8 ضرب کنید. در حقیقت اگر بخواهید از سولفات آهن استفاده کنید باید 8 برابر بیشتر از گوگرد در خاک اعمال شود. تشخیص بافت خاک از ظرفیت تبادل کاتیونی یا CEC. پرورش دهندگانی که خاک‌هایی با pH بالا در موقعیت خود دارند و می‌خواهند درختان میوه یا گیاهان اسیدی مزاج را پرورش دهند باید بدانند که بافت خاک تعیین می‌کند که خاک زمین شما به چه مقدار گوگرد نیازمند است. نمونه خاک شاید بافت خاک را مشخص نکند، اما همیشه مقداری برای ظرفیت تبادل کاتیونی به شما می‌دهد. CEC می‌تواند برای تخمین بافت خاک استفاده شود. در جدول صفحه بعد می‌توانید محدوده‌های CEC مورد استفاده برای تخمین بافت خاک را مشاهده کنید. مثالی برای شناخت بافت خاک
از ظرفیت تبادل کاتیونی. به عنوان مثال اگر pH نمونه خاک شما 6.5 و CEC خاک شما 12 میلی اکویوالنت در 100 گرم خاک بود، خاک لومی را نشان می دهد. با توجه به جدول 1 متوجه می شوید که بیش از 900 کیلوگرم گوگرد در هر هکتار مورد نیاز است. اگر بخواهیم pH خاک را از 6.5 به 4.5 کاهش دهیم، هر جهش یک واحدی نسبت به قبلی 10 برابر بیشتر ارزش دارد. یعنی pH 4.5 نسبت به pH 5.5 10 برابر اسیدی تر است. حال فرض کنید بخواهیم pH خاک را از 6.5 به 4.5 کاهش دهیم. این بار خاک شما قرار است 100 برابر اسیدی تر شود، نه 20 برابر. این یک تغییر بزرگ در pH است و بعید به نظر می رسد به سرعت انجام شود. نه چند روز یا چند هفته، بلکه 1 یا احتمالاً 2 سال. سولفات آهن. سولفات آهن نیز مانند گوگرد می تواند pH خاک را کاهش دهد، اما استفاده از آن هزینه بیشتری دارد. سولفات آهن 8 برابر عنصر گوگرد مورد نیاز است. واکنش سولفات آهن نسبت به گوگرد سریعتر است، زیرا این نمک به آهن و اسید سولفوریک تجزیه شده که آهن یا به ذرات خاک رس می چسبد یا از محلول خاک رسوب می کند و اسید سولفوریک را ترک می کند. سولفات آلومینیوم. سولفات آلومینیوم نیز pH خاک را اسیدی می کند. بنابر گزارش‌هایی استفاده بیش از حد از سولفات آلومینیوم می تواند برای گیاه یا درخت مضر باشد. سولفات‌ها برای بسیاری از گیاهان و درختان به مانند سم عمل می کنند. جمع‌بندی: یک قاشق غذاخوری گوگرد در هر گلدان با قطر 10 سانتیمتر استفاده کنید. برای باغ‌ها و زمین‌های کشاورزی 4.5 کیلوگرم در هر 100 متر مربع پخش کنید و با خاک خود مخلوط نمایید. حتما با توجه به نوع بافت خاک خود اضافه کنید. استفاده بیش از حد گوگرد هنگامی که گیاهان شما در زمین مستقر هستند باعث می شود در بعضی قسمت‌های خاک pH بیش از حد کاهش یابد که اگر از محدوده 5.5 تا 7 خارج شود دسته‌ای از مواد مغذی برای رشد گیاه از بین می روند یا در حالت سمی خود قرار می گیرند. عنصر گوگرد که برای استفاده ارگانیک تایید شده است pH را در خاک‌های قلیایی کاهش می دهد و به گیاهان اسید مزاج کمک می کند تا به رشد مطلوب دست یابند. در آخر اگر می خواهید حرفه‌ای عمل کنید یا محصولات درشت و گیاهان مقاوم در برابر بیماری‌ها و آفات داشته باشید، باید با تمامی رفتارهای گیاه خود، خاک خود، آب آبیاری خود و تمامی کودها آب و هوا و غیره آشنایی کامل داشته باشید. یک نهال مشابه در 2 باغ متفاوت، یکی بدون رسیدگی و دیگری با مدیریت مداوم، بعد از چند سال می تواند از جهات گوناگون رشدی و باردهی بسیار بسیار متفاوت باشد. با راهنمای سبز با رفتار گیاهان و طبیعت اطراف خود بیشتر آشنا شوید. دوستان، هر سوالی که در زمینه کشاورزی دارید می توانید در قسمت نظرات از ما بپرسید و نظرات خود را با بقیه به اشتراک بگذارید. برای ویدیوهای بعدی ما را دنبال کنید. تا راهنمای سبزی دیگر، بدرود.